این یه جنگه و ما همه جنگی، شما واسه طبیعت زمین همه ننگین. بزنی میخوری از پشت جلو تپ تپ، میکنیم شرع وجبیتون رو غمگین. با رمز هیدر میکنیم هیدر، میاد روی آسمونا تقدیمتون خیبر. ما حاضرین بسم الله میگیم رو به جلو، حریف شیر میشه بگو بینیم کی سگ. شباتون رو نورانی میکنیم برای جبران، بی جواب نمیذاریم هیچ کدوم حمله ها رو. ایران فرق داره داستانش، پسر خوب شما فقط بلدیم بکشیم پیر و بچه ها رو. ما دنده عقب نداریم تو این قضیه، وایسادیم بجنگیم تا لیتر آخر خونمون. رفتارا خشن میشه با دشمن و با غریبه، واسه ایران و وطن کف دست جونمون. آماده باشیم بجنگیم تا نفسی است، کف شهریم حتی اگه توش خطری است. بچه ها باج نمیدن به شما حرومیان، میندازیم دست تو به یه وجبش بزنید دست. شما شروع کردیم ما میکنیم تمومش، موشکا رو بوم بوم سرت میکنیم حرومش. بی جواب نمیمونه دعایی که خوردین، هر خرید دشمن ما نمیدیم امونش. آماده باشین آماده باشین، این یکی امتحانش با ضرره. آماده باشین آماده باشین، ما تفریحمون با خطره. آماده باشین آماده باشین، این یکی امتحانش با ضرره. آماده باشین.